آیا میدونستید در اساطیر ایرانی اولین انسانی که خدا آفرید فقط 30 سال زنده موند؟ مرگش اما آغاز همه ما شد. اهورامزدا کیومرث رو از نور و خاک آفرید. زیبا، درخشان و تنها تو دل البرز. کیومرث با آرامش زندگی میکرد تا اهریمن دیوها رو علیهش فرستاد. تو نبرد نابرابر کیومرث فقط 30 سال دوام آورد و جونش رو از دست داد. با مرگش بدنش به بذر تبدیل شد و مشیه و مشیانه اولین زن و مرد زاده شدند. سالها بعد تحمورس سومین پادشاه پیشدادی به قدرت رسید. تحمورس دیوها رو شکار کرد و به زنجیر کشید. اون راز نوشتن رو از دیوها گرفت و آتیش رو مهار کرد. تحمورس لقب دیوبند گرفت و دانش رو گسترش داد. اما اهریمن اون رو تو نبرد با دیو سپید کشت. کیومرث نماد آغاز و قربانی، تحمورس نماد مبارزه و دانش بود. مرگشون پایان نبود، بلکه بذر نسل‌های آینده شد. نور کیومرث هنوز تو رگ‌های ماست. ما هنوز تو جنگ خیر و شر هستیم. قسمت بعدی جمشید. اگه میخوای بدونی چجوری ویدیوهام رو میسازم، راهنما رو کامنت کن.